پاشو بیدار شو، باید بریم عروسی. قول میدم بهت دیگه از این اشتباه ها نمی کنم. ولی من چطوری بیام؟ این کبودی رو میبینی؟ آره اصلا نگفتی چی شدی؟ برای چی اینطوری شدی؟ از مشت مانتی بود. حکمت کتکم زد. البته منم لهش کردم، ولی مشت اون اثر کرد. آخه برای چی زدت؟ شما دوتا چرا دعواتون شد؟ به خاطر تو دیگه. رفتم خرشو گرفتم، گفتم برای چی با زن من رفتی؟ اونم گفت که من به زور نبردمش، خودش با میل خودش اومد. ببین چطوری قضیه رو برعکس میکنه. نگفت چقدر اصرار میکرد به من سواشو؟ نه اینو نگفت، ولی اینو گفت که زنت خیلی خوشگله، مراقب باش، تو هم نمیتونی جمعش کنی. وای خدای من، چقدر عوضی. به جونت قسم سرم از خجالت افتاد پایین. آخه اینقدر زنداداش کرد انگار برادرته. منم به حرفش گوش کردم. منم که گفتم دیگه از این اشتباه ها نمی کنم. باشو دیگه، آماده شو. من بلند شم مهوش. آخه چطوری بیام؟ این قیافه‌ایه که باهاش بیام عروسی؟ بالاخره که باید بریم. من همین یه دوست رو دارم، چه فکری میکنی؟ الانم ناراحته که چرا هنو بندون رو بل کردیم رفتیم. خب تو برو. تنها؟ نه، روحامو با خودت ببر. چطوری تو رو ول کنم برم؟ مگه قراره هم دیگه رو ول کنی؟ من ادارم که میرم تو رو میشونم بغل خودم. تازه اگه گوش کنی باهات حرفم میزنم. تو که ناراحت نمیشی؟ چرا ناراحت بشم؟ آخه اونم حتما میاد. که چی خب؟ وقتی دختر جرأت نگفتن رو داشته باشه هر جا دلش بخواد میتونه بره. کسی نمیتونه به دستش بیاره. چطوری میری؟ به انوشه بگم برام ماشین بفرسته، هم منو میاره هم میبره. اینجوری که عالیه. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.